جایی که زمین هرگز خاموش نمی شود. این یک وداع نیست، عهدی است که از دل سرزمین من از تهران آمدم، از شهری که حافظه روزهای عظمت خودش و اراده خودش و عزم راسخ خودش همه تجدید پیمان کنیم با ای زمینه به آقا افتخار میکنم. خیلی دوستش دارم آقا، افتخار میکنم بهش. راهش ادامه میدم با بچه هم، راهش ادامه میدم.